بریم تا ببینیم جلوتر چه اتفاقی قراره برسیم اون بالا بیفته. که دارین تو تصویر میبینید. حجم باد نگاه کنید. حد زونه بابا. بیا بابا. چقدر داغه. همه رو باز کن. بعد از اینکه چند تا ویدیو داخل خونه و بیرون خونه درست کردیم، برای اولین بار تصمیم داریم بریم بالای کوه، بریم بالا اونجا بریم غذا درست کنیم. تو شب احتمالاً تا اونجا هم میرسیم. الان یه ذره غروب هوا، ولی تا اونجا میرسیم شب میشه، تاریکه و یه سری وسیله آماده کردیم برای اونجا غذا بتونیم درست کنیم و آتیش کنیم و چیزای این چنینی. و راهش هم از اینجایی که هستیم تا اونجا هولوش 150 متری باید اینطوری بریم و یه پله خیلی قشنگ داره که میبره اون بالای کوه، چون از اینجا نمیشه بری، باید حتما از اون پله بریم. پس بریم تو کارش. آماده ای؟ بزن بریم. کم کم داریم به پله نزدیک میشیم و تجهیزات رو من دارم حمل میکنم که بریم بالای کوه و سیب زمینی، تخم مرغ و یه چای آتشی دبش بزنیم. با ما همراه باشید. تقریبا رسیدیم نزدیک اون جایی که میخواستیم بریم. روستا اون پایینه. خیلی خسته شدیم تا اینجا اومدیم. یه مسیر زاویه تند بود، نفسمون رفت. بریم تا ببینیم جلوتر چه اتفاقی قراره برسیم اون بالا بیفته. که دارین تو تصویر میبینید و آتیش رو روشن کنیم. به به. همچنان داریم میریم بالا. هنوز 50-60 متر دیگه مونده تا اون بالای بالا. بریم ببینیم چه خبره اونجا. بعد از تقریبا 15-20 دقیقه پیاده روی از اون پایین اومدیم بالا. حجم باد، شدت باد خیلی خیلی زیاده. فکر نمی‌کردیم اینقدر باشه. پایین یه ذره کمتر از اینجا بود. پیشنهاد خاصی نداریم. به نظرم اینجا شاید آتش کنیم چیز درستی باشه، چون یه سنگ هم کنارش میتونیم روش بشینیم، روش کاری انجام بدیم و اینا. واسه جای خوبیه. بریم اینا رو بریزیم اینجا. یه چیزی هم می‌خوایم که بتونیم آتش کنیم. حالا خوبه ژل آتش‌زا همراه اون هست که اگر چوب کوچیک پیدا نکردیم همون کارمون راه میندازه. به امیدوارم اینا کافی باشه. نخواهیم از اینجا گوشه برگردیم پایین. حجم باد نگاه کنید. چقدر باد سرعت داره میوزه. البته ما باید سنگ جور کنیم که بتونیم آتش رو بدون باد رهبری کنیم. بالاخره با همکاری این جانب تونستیم یه آتیشی برپا کنیم که به نظرم نتیجه میده، چون آتیش خوبیه. اینجوری فکر میکنی؟ آره بریم آتیش رو ببینیم. اگه این نبود فکر کنم نمیشد آتیشو روشن کنی. خیلی طول میکشید.
خیلی طول میکشید و یه خورده از آبادی دوریم. الان دارم به این فکر میکنم که بعد از این که اینجا کارمون تموم شد تا اون پایین چقدر طول میکشه بریم. و البته از این مسیری که ما اومدیم بالا جاده خاصی رو ندیدیم، یعنی از طریق جاده بیایم، ولی از این ور که بخوایم بریم پایین یه جاده‌ای هست خیلی راحت سریع میشه بری خودتو برسونیم پایین. اینا دیگه گرفتن احسان. الان آتیش به یه مرحله رسیده که میتونیم کارمون رو انجام بدیم. به خاطر اینکه زودتر برگردیم چون خطرات زیاده، به خاطر اینکه زودتر برگردیم سمت کیچمون، سمت اتاقمون، به نظر من همین الان کاراشو اوکی کن، چون فویل همراه خودمون آوردیم، فویل ضخیم که میتونیم همین الان دست به کار بشیم. پس بزن بریم. یه فکر بکری کردم، تخم مرغای تو این گذاشتم توی فویله و اینم بساط چایی که میذاریمش اینجا آماده باشه، بعد از شام اونو میذاریم. اینم که سیب زمینی و نمک و اینا. بیایم اینجا اوکیش کنیم. تخم مرغا نگاه کنین کجا بودن. سینه نیست، با دست باید انجام بدیم. اینجا یه سیب زمینی، اینجا یه سیب زمینی، اینجا اینجا. اینو فویل فشار میدیم دور سیب زمینیه. از اینجا که بسته شد بذار یه قفلی هم براش بزنیم. خب این رخ کار. بریم برای آتیش. سریع بذارش اینجا. خب برای اینکه روش هم بپزه باید یه 2 تا حلقه بزنیم روش. این دقیقا بزنیم وسط. اوف اوف چقدر جرقه میزنه. لعنت بهش. خب عالیه. برو برای پخت. امیدوارم یه چیز خوب بشه. همه چی رو نشون بدم. این چرا پاره نمیشه؟ سریعتر یخ زدیم. تخم مرغ در رفت. خب باد داره هر لحظه داره شدیدتر میشه و همین خاطر این کار میکنیم. دیگه خودشون میگیرن، ولی با استفاده از این دوتا میخوایم حلقه ها رو بلند کنیم. خدایا کمک کن. خیلی تشنمه، ولی چجوری تو این شرایط تو تشنت میشه؟ کافیه پارش نکن. کافی و بس است. اینجا جاش سیفه. حد از اونه بابا. بیا بابا. اوه پودر شدن. سوختم. خاکسترم رو باد قابل برید. خوردنه؟ این از یک گوشش زده بیرون. شوک بهشون وارد شده فکر کنم. شوک بهشون وارد شده. میخوریم ولی میخوریم. نگاه کنیم شدن کاملا. پس اینا اوکیه. اوکی. ای خدا. بفرما داداش.
اینم نمای آتیشمونه. ببینید چه حلقه‌های خیلی حرفه‌ای اوکی شدن و الانم فکر می‌کنم سیب زمینی‌ها دیگه پختن و بخوای برشون دارم؟ کافیه. آره براشون داره. برش میدارم. چه خوب بود چه بد بود میخوریم. اوکی؟ چقدر داغه. همه رو باز کن. البته که من با پوست میخورم ولی خب دوستش خوب نبود. رضا ترجیح میده که بدون پوست بخوره. چای هم الان دیگه اوکی شد رضا، میتونی قوری رو برداری. یه چند لحظه صبر کن. یه دونه دیگه باز کنم. البته تو داری فیلم میگیری نمیتونی بخوری. صبر کن. اینجا میذارمش. خوبه؟ یه ذره بریز ببین. اوکی. بله. ذره بودو بکنم چند ثانیه دیگه باد به اینا بخوره یخ میشن کلا. کجا میخوای بریم؟ اینا رو که خوردیم جمع میکنیم اینجوری میریم پایین. مسیری هست از آخر میمن میایم پایین. بریم اونجا. بده من. بیا. و همش چاییه. عجب چایی. تمامه دیگه. آره بریم بریم. رو آتیشو میدیم. رو آتیشو میدیم. وسیله رو ور میداریم. مسیر پایین رفتن تا جایی که خونمون هست و همشو واسهتون فیلم میگیریم. خاک برسه. یه موقع اتفاقی نیفته. بودو بزن آماده حرکت شدیم. جوری بریم پایین. جاده که میگفتیم پایینه. بزن بریم. خیلی مراقب باش. فقط جلو پاتو نگاه کن. اونجا مسیر قایی ماست و باید بریم سمت اون چراغا. برو بریم. مسیری که داریم میریم میشه آخرین نقطه از این روستا. از اون آخرین نقطه باید بیایم پایین و اونجا هم خیلی لوکیشن خفنیه. میریم جلوترش رو بهتون نشون میدیم. بزن بریم. اینجا اونجایی که بهتون گفتم آخرین لوکیشن میمند. چقدر مسیر خوبی داره اینجا. چقدر خوشگل. باحال. تو روز اینجا رو ببینی خیلی خفنه. هر چی که بود درست چالشی بود و خود سخت بود ولی به من که خوش گذشت. حقیقتا دوست داشتم. رضا بهت خوش گذشت نگذشت؟ چجوری بود از نظر تو؟ از نظر من که خوب بود. خوب بود. ارزششو داشت. به نظر دیگه نزدیک خونه شدیم. ویدیو رو قطعش میکنیم. امیدوارم شما دوست داشته باشید و اگه دوست داشتید با لایک و کامنت و سابسکرایب اینو به اون نشون بدید. خیلی ممنون میشیم.
خداحافظ. خدا نگهدار. چقدر گرم میشه اینو میندازم رو. فقط چجوری بندازمش باد نمرتش. من گفتم یاد بگی شماخ تو چه شکلی هندی نگاه کن خدا. کی اینو گره داده؟ خودت. خودم فکر کنم.